سیاست یه بازیه، کی از زندان راضیه. نیم قرن پیش آش سترگ علیه ملت و فولک، با دروغ ساختن از یک جنایت کار بزرگ. با فریاد کشیدن خداست بزرگ، سپردن مردم و تو دستای گرگ. مردم ما شریف بودن، خسته از درد و دیو بودن. مردم به لب بسته شدن، تو اختناق خفه شدن. نکنه که باز گول بخورن، تک حزب و باز کول بکنن. دلم میخواست به یکیشون ایمون داشتم، زیر پرچمش با میستادم و راضی بودم. اما شاه و درباریاش، مجاهد با ترور و ریاش، کمونیسمم که دروغ بود، ملی هم ترسو چه سود. گوش به حرف غربیان ندین، آمریکانشون رو تخت شادین. الان با دروغاش هیاهوهاش، دنبال چپاول نوست همین. غرب اسلحه میفروشه، چطور میشه که صلح توشه؟ قول و قراراشون رو توشه، خون ملت ها رو دستشونه. کاش قصه آدم و این نبود، دین و سلطنت جنگ و مرگ نبود. دلم میخواست میخوندم از شادی پر عشق از جونم. رفتن گرگ حتمیه، بعدش نوبت کیه؟